درود عزیزان، من دیبا نوروز نژاد هستم. به کانال سیکرت آف موویز خوش اومدید. این ویدیو متعلق به سریال داستان یک شب قسمت 25 ترکیه هستش. لطفاً برای مطلع شدن از ویدیوهای جدید کانال رو سابسکرایب و زنگوله رو هم روشن کنید. ماهر رو میارن بیمارستان و جانفزا شروع میکنه به گریه کردن و ثریا هم غش میکنه. تو خونه ای مادر بزرگ هم افسانه رو قایم کردن و فرمان میگه من فهمیدم که تو رفتی کارآگاه گرفتی. پیداش کردم و باهاش هماهنگ کردم و این آدرس رو بهش دادم. تو با کارآگاه چی کار داری سوده؟ به علاوه مامانم گفت گلزار اینجاست، منم اومدم اینجا که باهاش صحبت کنم. تو مشاجره سوده و فرمان به ساله زنگ میزنن و میگن برای ماهر اتفاقی افتاده و بردنش بیمارستان. جانفزا یه تیکه از موهاش رو قیچی میکنه و به پدرش میگه اینو باید بذاریم کنار ماهر بمونه که بدون من پیشش میمونم. از کادر اورژانس اجازه میگیرن و چند لحظه پیش ماهر میمونه و تیکه موهاش رو میذاره توی دست ماهر و بهش میگن باید بریم بیرون چون میخوایم ببریمش اتاق عمل. سلیم به آدمش میگه باید ماهر رو بکشی. از صدا خفه کن استفاده کن و باید یه کاری کنی که ماهر زنده نمونه. تو خونه ای مادر بزرگ همه ناراحتن و یه مردی میاد در خونه رو میزنه و سراغ کورشادو میگیره. افسانه هم میگه یه ماجرایی پیش اومده و رفته بیمارستان. مرد تشکر میکنه و موقع رفتن که افسانه ازش اسمشو میپرسه اونم میگه اوزان هستم از دنیزلی. بعدم پیش خودش میگه بچرخ تا بچرخیم آقا کورشاد، از روزای آخرت لذت ببر چون که من برمیگردم. ثریا توی توهماتش بچگی ماهر رو پیش خودش میبینه و ماهر بهش میگه مادر بزرگم بهم گفته بود پسرا به سرنوشت پدرشون دچار میشن. ثریا بچهش رو دلداری میده و از اونورم شوهرش میاد داخل. به ثریا میگه وقتش رسیده. ماهر رو از دست ثریا میگیره و ماهر میگه مامان من با بابا میرم، نگران نباش. ثریا میره توی سالن بیمارستان و شروع میکنه به التماس کردن که نباید بچه رو ببری، من تاوانش رو پس میدم و میام پیشت. کادر بیمارستان میریزن و میگن فوراً بهش آرام بخش بزنی. جانفزا توی بیمارستان یاد خاطرات خودش و ماهر میفته که ماهر بهش قول داده بود که هیچ وقت ترکش نکنه. دکتر میاد بیرون و میگه عمل سختی رو داشتیم. به گلوش گلوله اصابت کرده بود ولی کمیسرمون قوی هستن و به زندگی چنگ زدن. به مراقبت‌های ویژه منتقلش میکنیم. 8 ساعت آینده خیلی مهمه. کوتاه مدت میتونین برین ببینینش. یه مرد که لباس پرستار پوشیده به سلیم زنگ میزنه و میگه میخوان ببرنش توی مراقبت‌های ویژه. سلیم دستور قتل ماهر رو میده. جانفزا میره بالا سر ماهر و یکم باهاش صحبت میکنه و اون مرد میاد داخل و میگه اگر صدا در بیاد شوهرت میمیره. بدون اینکه چیزی بگی با این پرستار خانم میری بیرون. به کسی هم چیزی نمیگی. اگر بگی یه گلوله تو مخ شوهرت خالی میکنم. پرستار زن جانفزا رو میبره بیرون. 2 تا پرستار دیگه میان توی اتاق ماهر و اون مرد نمیتونه گلوله رو بزنه. مادر بزرگ ماهر حال ماهر رو از جانفزا میپرسه و جانفزا میگه خوبه، دستشو تکون داد. پرستار زن میگه خب جانفزا خانم دیگه بریم پیش دکتر، میخوان باهاتون صحبت کنن. فرمان میخواد باهاشون بره که پرستار مخالفت میکنه. موقع رفتن جانفزا به پدرش میگه تو هنوزم بادی نه؟ کورشاد میگه آره من باد تو هم. بعد از رفتنش ساره به کورشاد میگه جانفزا منظورش چی بود؟ کورشاد میگه فکر میکنم از من کمک میخواد ولی نمیدونم چی میخواد. ساله تو برو پیش ماهر بمون، اینجا هم خالی نذاری. کورشاد به دنبال جانفزا میره و میبینه آسانسور داره میره به سمت پارکینگ. تصمیم میگیره که از پله ها بره پایین. جانفزا به پرستار میگه بد جور توی دردسر میفته، میدونی دیگه. زن کشون کشون میبرتش پیش سلیم. سلیم میگه نگران نباش، داری میای پیش من. جانفزا میگه کاش به درک واصل میشدی، کاش از پرتگاه میافتادی و میمردی. سلیم میگه شاید خدا دعاهای تو رو مستجاب نمیکنه جانفزا. شاید تا الان وسط پیشونی ماهر تیر خورده باشه. کورشاد سر میرسه و سلیم به سمت شلیک میکنه که جانفزا میفته روی سلیم و اسلحه رو پرت میکنه کنار. سلیم و کورشاد با همدیگه درگیر میشن، از اون برم جانفزا اسلحه رو برمیداره. فرمان هم سر میرسه و سلیم سوار ماشینش میشه و فرار میکنه. فرمان به محافظا میگه دنبالش برین. جانفزا شلیک میکنه به لاستیک ماشین سلیم و سلیم ماشین رو میذاره کنار یه کوچه‌ای و وقتی صدای ماشین پلیس رو میشنوه فرار میکنه. کورشاد از بیمارستان متوجه میشه که ماهر رو بردن توی بخش و همه خوشحال میشن.
افسانه اومدن اوزان رو به کورشاد میگه و کورشاد توی خودش میره ولی به روی خودش نمیاره. دکتر به جانفزا میگه دوره حساسی رو گذروندیم ولی 1 هفته دیگه اینجا هست تا خوب بشه. ماهر به هوش میاد و شهرآزاد رو صدا میکنه. از اونورم ثریا میاد داخل اتاق. ماهر میپرسه فهمیدین کی به من شلیک کرده بود؟ جانفزا میگه سلیم بود. صالح و کل آگاهی دنبالشن. سلیم میاد به خونه یه پیرمردی پناه میاره و وقتی یکم حالش بهتر میشه به پیرمرد میگه اگر به من کمک کنی من بهت کلی پول میدم. از این وضعیت و این خونه نجاتت میدم. فرمان میخواد بره دیدن ماهر که سوده بهش گیر میده و میگه ما هنوز صحبت نکردیم. تو داری به من خیانت میکنی؟ تو چشمام نگاه میکنی و به من دروغ میگی؟ باید به هم بگی یادگار کالدی کیه؟ فرمان میگه سوده من میخوام طلاق بگیرم. من دیگه نمیتونم اینطوری ادامه بدم. وقتی بچه بودم تو رو نشونم دادن و گفتن که دوستش خواهی داشت. فکر کردم که میتونم شوهرت باشم. ولی من بچه بودم. وقتی که بچگی نکردم چطور میتونستم شوهری کنم؟ سعی کردم دوستت داشته باشم. ولی من نتونستم عاشقت بشم. به یه نقطه‌ای رسیدم که دارم هر دومون رو گول میزنم. دیگه نمیخوام این کارو بکنم. میدونم داریم بچه دار میشیم. یه کاری میکنم به بهترین شکل بزرگ بشه. گلزار به کورشاد میگه اگر تو این وضعیتی که الان ماهر هست و هنوز مرخص نشده ما بخوایم عقد کنیم اونا چی فکر میکنن راجع بهمون؟ بیا یکم عقد و عقب بندازیم. کورشادم قبول میکنه. جانفزا و ماهر تو بیمارستان دارن با هم صحبت میکنن که کورشاد میره ملاقات ماهر رو میگه این غذاها رو مادر بزرگ و گلزار درست کردن. منم براتون آوردم. ثریا داره با عکس شوهرش حرف میزنه و میگه قول دادم که بیام پیشت. فقط صبر کن که ماهر رو ببینم بعدن میام. پدر بزرگ ماهر وقتی که میره داخل اتاق و کورشاد رو میبینه میره بیرون و کورشاد میگه من برم که اوقات تلخی نشه. وقتی میاد بیرون پدر بزرگ بهش میگه شاید بتونی یه کاری کنی که نوام کاراتو فراموش کنه ولی من روی واقعیتو میشناسم و کاراتو فراموش نمیکنم. بعد از رفتن کورشادم به جانفزا میگه داری برای آشتی دادن شوهر تو پدرت تلاش میکنی؟ من هیچ وقت مثل دختر کورشاد باهات رفتار نکردم. از ازدواجتون حمایت کردم. نذاشتم کم و کسری داشته باشین. خونه و مغازم رو بهتون دادم. بابات گلزار رو ازمون گرفت. هیچی نگفتم. ولی بابات رو از نوام دور نگه دار. زندگی مشترکت رو قاطی خانوادت نکن. جانفزا به ساره زنگ میزنه و میگه لطفاً فردا مغازه رو جمع کن. وسایلی هم که توشه فعلا بذار توی زیرزمین خونه بابام. میخوام مغازه رو ببندم. مادر بزرگ از شنیدن این قضیه عصبانی میشه و میگه همین جوریش هم کورشاد یه بار اضافی توی ازدواج جانفزا بود. گلزار تو و کورشاد که ازدواج کنین دیگه بدتر میشه. حالا هی پافشاری کنین. فرمان اومده توی حیاط خونه کورشاد و داره با افسانه صحبت میکنه و میگه من با سوده صحبت کردم که ازش طلاق بگیرم. برای بچه‌مون چیزی کم نمیذارم ولی دیگه تو اون زندگی مشترک شاد نیستم و نمیخوام ادامه بدم. سوده توی خونه داره ناراحتی و گریه میکنه. جانفزا کنار ماهر میخوابه و میگه منم مثل اون زمانی که من مریض بودم و گفتی نمیخوام ازت محروم بشم منم نمیخوام محروم بشم. ماهر از جانفزا میپرسه وقتی بابات رفت بابا بزرگم چیزی بهت گفت؟ جانفزا میگه نه چیزی نگفت. تو زود خوب شو بریم خونه خودمون و زندگیمون رو بسازیم و من منتظرت بشم تا از سر کار بیای و با هم بریم تعطیلات و شروع میکنن به رویا بافی کردن راجع به زندگیشون. 1 هفته بعد جانفزا داره توی خونه خودش تلفنی از مادر بزرگش دستور غذا میگیره که برای ماهر غذا بپزه. فرمان داره ماهر رو از بیمارستان میرسونه خونه و تمام اتفاقاتی که برای خودش افتاده رو تعریف میکنه. سوده رفته چکاپ و بهش میگن متاسفانه قلب بچه‌تون نمیزنه. حاملگیتون به پایان رسیده. سوده شروع میکنه به گریه کردن و دکتر بهش میگه توی حاملگی‌های سن بالا زیاد با این وضعیت روبرو میشین. الان این جنین مرده داره شما رو مسموم میکنه. باید سقط جنین کنی. ثریا به سوزان میگه من امروز نمیرم پیش ماهرینا. بذار امروز رو با هم تنها باشن فردا میرم. بعد از رفتن سوزان شروع میکنه به نامه خداحافظی نوشتن برای ماهر و جانفزا دختر پریونش. پیرمردی که سلیم و راه داده بوده خونش وقتی توی قهوه خونه نشسته توی اخبار میشنوه که سلیم به پلیس شلیک کرده بود و هر کسی که پیداش کرده باید به پلیس خبر بده.
ماهر سر میز غذا از مغازه نرفتن جانفضا میپرسه و جانفضا میگه اون مغازه رو تخلیه کردم. ماهر به زور دلیلش رو میپرسه و جانفضا هم میگه رفتارای بابا بزرگت معذبم میکنه. آخرین بار به هم گفت بابات رو از خانوادم دور نگه دار. صالح به ماهر زنگ میزنه و میگه راجب سلیم گزارش شده که یه هفته از تو محله زاغنشینا خیابون پشت بیمارستان میمونه. حالش هم خوب نیست. ماهر میگه باشه تو اکیپ رو آماده کن من الان راه میافتم. جانفضا اصرار میکنه که منم میخوام باهات بیام و سر این قضیه با همدیگه بحثشون میشه. ماهر میگه قول میدم که هیچیم نشه. میرم اون بیشرف رو دستگیر میکنم و میندازم زندان و میام پیشت. پیرمرد به ماهر میگه من آدم وطن دوستی هستم. نمیدونستم که این بیشرف این کارا رو کرده. وگرنه توی خونم راهش نمیدادم. به پیرمرد میکروفون نصب کردن و ماهر میگه این غذا رو براش ببر. اگر احساس خطر کردی سریع بیا بیرون. فقط میخوایم ببینیم توی چه وضعیتیه. سلیم بلند شده و داره دنبال اسلحه‌اش میگرده و اسلحه رو توی سطل آشغال پیدا میکنه. لطفاً ویدیو رو لایک و تبلیغات رو کامل نگاه کنید. پیرمرد میره و میگه من غذا خریدم. بیا با هم دیگه بخوریم. میبینم که سرپا شدی. تو خوب شدی ولی من هیچ چیزی ازت نمیخوام. سلیم میگه مگه میشه تو این دنیا کسی بدون اینکه چیزی بخواد خوبی کنه؟ قبلا که میخواستی. گوشه این میکروفون رو توی یقه پیرمرد میبینه و بهش میگه من این خوبیت رو بی جواب نمیذارم. پیرمرد به هوای آشغال گذاشتن سری میره بیرون. سلیم پنجره رو میشکنه و اول شلیک میکنه به پیرمرد. ماهر میگه سلیم محاصره شدی بیا بیرون. سلیم میگه تا من نگم هیچی تموم نمیشه تسلیم نمیشم. هر دو طرف شروع میکنن به تیراندازی کردن. جانفضا داره دعا میکنه. ماهر دستور شلیک آزاد رو میده و میرن داخل. به سلیم میگه ببین میخوام بیام داخل و باهات صحبت کنم. سلیم شلیک میکنه و ماهر اسلحه‌اش رو نشون میده میگه ببین خلاصش کردم شلیک نمیکنم صحبت کنیم. برای خارج شدن از این خونه 2 گزینه داری. یا همراه من و اکیپم میای یا با ماشین نشکش. سلیم میگه شاید گزینه سومی هم باشه. ماهر میگه برای اون باید به مخم شلیک کنی نه به پشتم. سلیم اسلحه رو میگیره سمت ماهر و ماهر میگه اگر ماشین رو بکشی فقط یه گزینه باقی میمونه. بعدم به صالح اشاره میکنه و صالح با اسلحه میاد داخل. سلیم میگه بگو بکشن عقب. ماهر میگه سلیم دیگه تموم شد. اطرافت محاصره شده. سلیم اسلحه رو میذاره روی سر خودش و ماهر میگه میدونم این کارو نمیکنی چون جرأتشو نداری. وقتی سلیم شلیک میکنه میبینه گلولش تموم شده. ماهر میگه تو یادت رفته بود بشمری ولی من قبل از اینکه بیام تو شمرده بودم. میدونستم که گلوله ها تموم شده. دوستان بیاین بگیرینش. سلیم میگه ماهر اگر اینجا منو نکشی جانفضا رو ازت میگیرم. ماهر میگه الان میندازم توی هلفدونی و یه پرونده ای ازت رو میکنم که تا آخر عمرم نتونی بیای بیرون. سلیم میگه بهترین کاری که بابای من کرد میدونی چی بود؟ این بود که بابای تو رو کشت. ماهر میگه تموم شد سلیم باختی. ماهر میاد خونه و خبر خوشو به جانفضا میده. علیرغم مخالفت‌های مادر بزرگ، کورشاد و گلزار آماده میشن که برن تاریخ عقد بگیرن. ثریا ساکشو بسته و به شوهرش میگه برای اینکه بیام پیشت همه چیز آماده است. ثریا و آفت میان خونه ماهر و ثریا میگه گفتم امروز رو بیام پیش شما بمونم. آفت میگه ماهر میشه قبل از رفتنت با هم صحبت کنیم؟ از طرف کاراگاه برای سوده پیام میاد که عکس یادگار کالدیو براتون فرستادم. سوده وقتی فایلو باز میکنه عکس فرمان و افسانه رو پیش هم میبینه. قسم میخوره که از فرمان طلاق نگیره. آفت با ماهر صحبت میکنه که من عمدن این کارو نکردم. ماهر جریان فرمان رو پیش میکشه و میگه چقدر پنهان کاری میکنی؟ چطور تونستی بچه‌ای که مال بابا بزرگم نیست رو طوری جلوه بدی که انگار بچه خودشه؟ آفت میگه مگه میشه از بابا بزرگت بچه دار نشده باشم و از کس دیگه ای باشه؟ خانواده پدر بزرگت از من فرزند پسر میخواستن. با اینکه فهمیدم بچم دختره ولی به جون خریدم و به دنیاش آوردم ولی مرده به دنیا اومد. پدرم یه مباشری داشت به اسم عثمان که به درد نخور بود. از استانبول یه زنی رو پیدا کرده بود و بهش گفته بود من خان هستم. اون زن حامله شد و وقتی که فهمید عثمان خان نیست عصبانی شد و ترکش کرد و بچه رو گذاشت و رفت. منم بچه رو به عنوان فرزند خودم آوردم و بهش شیر دادم.
عین بچه خودم بزرگش کردم. لطفاً به پدر بزرگ تو فرمان چیزی نگو، نمیگی که؟ ماهر میگه به خاطر تو نه، ولی به خاطر بابا بزرگم و فرمان چیزی نمیگم. ولی اینو بدون که هیچ رازی پنهان نمیمونه. یکم آروم بگیر دختر کبریت فروش. فرمان میبینه که سوده داره وسایلش رو جمع میکنه و بهش میگه تا وقتی که بچه به دنیا بیاد میتونی اینجا بمونی. سوده میگه چه موندنی؟ حالا میخوای به من خونه بدی؟ سیلا بهم زنگ زده و گفته مریضم، میخوام برم پیش اون. میرم فرمان، ولی برگشتن با شکوهی خواهم داشت. ثریا میره تو اتاق فضا و از دیدن اتاقشون لذت میبره. بعد یاد قولی که به شوهرش داده بوده میفته و شوهرش رو میبینه که بهش میگه خب الان دیگه ماهرم خوبه، همه چیزم که دیدی، به سر کارش رفت، ولی انگار تو زیر قولت زدی و نمیخوای بیای پیش من. امشب بیا پیش من و به قولت عمل کن، بهای جون ماهر رو بده. عذر خانم وقتی رفته خونه آفت فهمیده که آفت رفته خونه جانفضا. به خاطر همین اومده اینجا و بهش میگه کورشاد و گلزار فردا میخوان عقد کنن و آفت هم عصبانی میشه و میگه من فردا جلوی اون عقد رو میگیرم. ثریا نامش رو میذاره زیر بالشت جانفضا. شب ماهر مادرش رو میاره خونه و ثریا جلوی در حرفایی میزنه که بوی خداحافظی میده. ماهر ناراحت میشه و میگه چرا این حرفا رو میزنی؟ انگار داری خداحافظی میکنی، داری منو میترسونی. ثریا میگه بابا من تو تختم کمه، مگه میشه به حرف من توجه کرد؟ تو برو، اینجا سرده. وقتی که ماهر میره ثریا هم از در خونه میاد بیرون و به راهش ادامه میده. سوده علیرغم مخالفت‌های پدر شوهرش میگه باید برم پیش سیلا و خودم تاکسی گرفتم و تا فرودگاه میرم. ماهر و جانفضا دارن فیلم میبینن که ماهر میگه مامانم حرفای عجیب و غریبی میزد، ذهنمو درگیر کرده. جانفضا میگه خب همه چیز جلوی چشم مامانت اتفاق افتاد، ذهنش به هم ریخته. ثریا میره به سمت اتوبوس رانی و اونجا بهش میگن از اینجا نمیتونی بری دنیزلی، باید بری دودونلو. از اونجا ماشین بگیری. پول داری؟ اون میگه آره من خیلی پول زیادی دارم. یه زن و مرد راهزن میان باهاش طرح دوستی میریزن و میگن ما اونجا میخوایم بریم، بیا با خودمون میبریمت. موقع خواب جانفضا راجع به خطرات شغلی ماهر صحبت میکنه و میگه بهتر شغلتو عوض کنی. من نمیتونم همش استرس داشته باشم. تو دیگه راشد و گیر انداختی و سلیمم رفت زندان. از اولم که این شغل رو دوست نداشتی و به خاطر بابات ادامه دادی. ماهر میگه درسته، ولی یه آدمی بزرگتر از راشد و سلیم هست، باید اونو گیر بندازم. بعدشم من شغلم رو دوست دارم. آدم که با اینجور چیزا فقط نمیمیره، ممکنه تصادف کنه یا اینکه مریض بشه. اگر اجل سر برسه آدم میمیره. ثریا توی ماشین جریان خوابی که دیده رو و اینکه داره میره پیش شوهر شهیدش که بمیره رو برای زن و مرد تعریف میکنه. کورشاد به خاطر برگشت اوزان ناراحت و گلزار فکر میکنه که به خاطر عقدشونه. کورشاد میگه نه اینطور نیست. فردا عقدمون رو انجام میدیم و از فردا تو گل این خونه میشی. آفت وقتی میبینه که صحبتش با شوهرش در مورد این که نذارن گلزار ازدواج کنه فایده نداره، فرمانو تحت فشار میذاره که فردا باید بریم پیش گلزار و اونو از سر سفره عقد بدزدی. زن و شوهر باجگیر ثریا رو میبرن وسط جنگل. ماهر دلهوره داره و خوابش نمیبره و به جانفضا میگه به نظرت فردا برم بیارمش مادرم و اینجا چند روز بمونه؟ جانفضا میگه آره چرا که نه، فردا برو بیارش. ثریا شروع میکنه به داد زدن و از دست زن و مرد فرار میکنه. ولی مرد گیرش میاره و یه دونه میزنه تو سرش و ثریا بیهوش میشه. زن شروع میکنه به درآوردن جواهرات ثریا. بعدم ثریا رو نیمه بیهوش روی زمین ول میکنن و میرن. صبح وقتی که جانفضا داره رخت خوابش رو مرتب میکنه نامه ثریا رو پیدا میکنه که توش توهماتش رو نوشته و میگه میخوام برم پیش شوهرم و بمیرم. آصف خان از هاوش سراغ فرمان و آفت رو میگیره و اونم میگه صبح زود با همدیگه رفتن بیرون. سوزان میاد میگه ثریا خانم تمام داروهاشو خالی کرده و با خودش برده. ماهر به پدر بزرگی زنگ میزنه و سراغ مادرش رو میگیره و اونم میگه مامانت که خونه شما بوده اینجا نیومده. ماهر به جانفضا میگه اولین بار نیست که مامانم فرار میکنه. میگم جاده ها رو ببندن و سمت قبرستون دنیزلی رو چک کنن. خودم هم میرم دنیزلی. کورشاد داره برای عقدشون آماده میشه که جانفضا میاد خونه و جریان گم شدن و رفتن مادر شوهرش رو تعریف میکنه.
گلزار و ساره از آرایشگاه اومدن بیرون و منتظر کورشاد هستن که فرمان به گلزار زنگ میزنه و میگه زن داداش کجایی؟ میخوام بیام ببینم تو یه چیز کوچیکی بهت بدم. میدونی که تو اون خونه نمیخوام بیام. گلزار میگه باشه میدونم، پس برات لوکیشن میفرستم، بیا اینجا. بعد از اینکه قطع میکنه به ساره میگه فرمان میخواد بیاد اینجا، شاید بخواد با هم صحبت کنه. میشه ما رو تنها بذاری؟ ساره میگه آره منم میرم تو داروخانه یه کاری دارم. صالح و تیمش رفتن دنیزلی و ثریا رو پیدا نکردن و ماهرم کلافه شده. فرمان میرسه به لوکیشن گلزار و همدیگر رو بغل میکنن و بهش میگه زن داداش در مورد اتفاقاتی که از این به بعد میفته لطفا مرا ببخش. هیچ کدومش با اراده خودم انجام نمیشه. در ماشین رو باز میکنه و گلزار رو هل میده توی ماشین. گلزار میگه ببینین آفت خانم اگر اومدین اینجا منو از عقدم منصرف کنین. آفت میگه این عقد سر نمیگیره. گلزار میگه دارین چیکار میکنی؟ فرمان میگه زن داداش فکر کنم داریم میدزدیمت. گوشی گلزار رو ازش میگیرن و گلزار شروع میکنه به داد و فریاد کردن. آفت میگه فرمان میریم. همه برمیگردن به جایی که بهش تعلق دارن. صالح به ماهر زنگ میزنه و میگه بزن کنار میخوام یه چیزی بهت بگم. کنار اتوبان تو زمین کشاورزی جسد یه زن پیدا شده که 50 سالشه. هنوز عکسش رو برام نفرستادن. ماهر با ناراحتی میگه لوکیشن رو برام بفرست. ساره زنگ میزنه به کورشاد و جریان گم شدن گلزار رو تعریف میکنه و میگه وقتی برگشتم اینجا کلی گشتم ولی ندیدمش. کورشاد میره دنبال گلزار بگرده و مادر بزرگ به جانفزا میگه تو هم برو امارت. اونجا یه کاری دست خودش نده. همین که جانفزا در رو باز میکنه با اوزان روبرو میشه. اوزان سراغ کورشاد رو میگیره و جانفزا ازش میپرسه شما کی هستین؟ اوزان میگه من پسر کورشادم. ماهر به لوکیشنی که صالح فرستاده میرسه و وقتی که جنازه رو میبینه حالش خیلی بد میشه. دوستان عزیزم اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً ویدیو رو لایک و برای دوستانتونم بفرستین و نظراتتون رو هم کامنت کنین. ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خدا نگهدارتون.